طرز تهیه کوفته آردن نخودچی. مواد لازم: گوشت چرخ کرده 300 گرم، پیاز رنده شده 1 عدد، پیاز خرد شده 1 عدد، آردن نخودچی 50 گرم، رب گوجه فرنگی 1 قاشق غذاخوری، رب آلوچه و یا رب انار 2 قاشق غذاخوری، پودر زردچوبه 1/2 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، آب 1 عدد لیمو ترش و یا 2 قاشق غذاخوری. ابتدا در کاسه گوشت چرخ کرده رو اضافه کنید، همچنین آردن نخودچی رو اضافه کنید. آب پیاز رنده شده رو بگیرید و پیاز رنده شده رو اضافه کنید. مقداری نمک و پودر فلفل سیاه به مواد اضافه بکنید و با دستتون مواد رو کاملا ورز بدید تا همه چیز کاملا به خورده هم بره. بعد از ورز دادن مواد مقداری آب به مواد اضافه بکنید و دوباره ورز بدید. این مقدار حدود 3 الی 4 قاشق غذاخوری هستش، ولی در چند مرحله این مقدار آب رو اضافه بکنید. مواد رو کاملا ورز بدید تا کاملا نرم و یک دست بشن. مرحله اضافه کردن آب بسیار مهم هستش و باعث میشه کوفته های شما وا نره. سپس از مواد شروع به درست کردن کوفته های گرد بکنید. این کوفته ها تقریبا سایزشون اندازه نارنگی یا یه مقدار کوچیک‌تر هستش. در حین درست کردن کوفته ها دقت کنید اگر سطح کوفته ها ترکی داره و یا باز هستش با انگشتتون کاملا اونا رو به هم بچسبونید و سطح کوفته ها رو یک دست رو صاف بکنید. سپس در قابلمه روغن رو داغ کنید و پیاز خرد شده رو اضافه کنید. تفت بدید تا نیمه طلایی بشه. بعد از نیمه طلایی شدن پیاز پودر زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه کنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس رب گوجه فرنگی و رب آلوچه و یا رب انار رو به مواد اضافه بکنید و کاملا تفت بدید برای چند ثانیه. سپس نیم لیتر آب به مواد اضافه بکنید. همچنین مقداری نمک برای طعم اضافه بکنید. درب قابلمه رو بذارید زیر حرارت بالا تا مواد شروع به جوشیدن بکنه. بعد از اینکه مواد شروع به جوش کرد کوفته ها رو داخل مواد قرار بدید. درب قابلمه رو بذارید و اجازه بدید برای 2-3 دقیقه با حرارت بالا کوفته ها داخل مواد جوش بخوره. سپس حرارت رو پایین بیارید و برای 20 الی 30 دقیقه اجازه بدید کوفته ها با حرارت پایین پخته بشن. بعد از پخته شدن کامل کوفته ها قابلمه رو از روی حرارت بردارید. آب لیموی تازه رو به کوفته ها اضافه بکنید و مقداری با دقت مخلوط بکنید. و سپس کوفته ها آماده سرو هستند. به ظرف سروینگ منتقل بکنید. میتونید روی کوفته ها رو با یه مقدار زرشک تزیین بکنید. کوفته ها رو با برنج سرو بکنید.